فعلا ایتریوم داخل رنج است و تا زمانی که رنج بالا یا پایین نشکنه نه ما نمیتونیم که پوزیشن بالای ایتریوم بگیریم و نمیتونیم بگیم که آلت کوین سیزن شروع شده یا آلت کوین سیزن ختم شده. آلت کوین ها که به نحوه خود رشد کردن 5%، 4%، 6%، ولی نه اونچنانی که توقعش داشتیم از بازار. حالا ایتریوم چی کار انجام میده؟ اگر ایتریوم بتونه که بازخورد مثبت به بازار نشان بده، میتونه که آلت کوین ها رو به بالا پامپ بکنه و اگر ایتریوم نزولی شوه میتونه که آلت کوین ها رو نزولی بکنه. بریم در مورد بیت کوین، ایتریوم و چند آلت کوین صحبت بکنیم و آیا وقت خوب برای خرید آلت کوین ها هست یا اینکه پولای خود سیو باید نگاه بکنیم و اینکه سیو سود بکنیم یا اینکه اصلا پولای خود بالای بیت کوین و ایتریوم نگاه بکنیم. کدام سناریو منطقی میباشه؟ ایتریوم در روزهای قبلیم برای شما گفتم که ایتریوم ذرات رشد کردن است و اگر بخوایم که دوباره پول بک بزنم، پول بک 50% که من برای شما گفته بودم، این قیمت بود 3800 3700 بود که تقریبا به مو قیمت بازار خود رساند و بعدش تا نیست که پس دوباره رو به بالا بره و فعلا هم هنوز معلوم نیست که قیمت میتونه که از اینجا پس دوباره بالا بره یا که پس دوباره نزولی شوه. همگی از اینا فعلا بستگی به ترامپ داره که ترامپ چی کار انجام میده. اگر ترامپ بگه که ما توافق کردیم با چین و همه چیز اوکی است، بعدش مشکل نیست، بازار میتونه که از اینجا بالا بره و قیمت هر ایتریوم بالای 4755 خط کشیدیم و بالاتر بسته بکنه در یک روز یا دو روز آیندهش. ولی اگر چین یا آمریکا هر کدام از اینا به یک جنجال دیگر رو جور بکنن، مثلا اینکه نه ما به توافق نرسیم و ما هیچ قبول نداریم، گپی که چین میزنه یا گپی که آمریکا میزنه، تمام اینجاست که وضعیت بازار زیادتر و زیادتر سرخ میشه. و نرخ بهره هم که در تاریخ 26 گفتن که میایه و نرخ بهره زمانی که داخل مارکت بیایه بازار به شکل بی ثبات باشه و اقتصاد کل دنیا انقباضی باشه، فکر نکنم که کدام تاثیر خاص بالای بازار داشته باشه نرخ بهره، ولی در بلند مدتش میتونه که داشته باشه. بعد از نرخ بهره ترامپ بیایه مثلا بگه که همراه چین ما به توافق رسیدیم، همه چیز اوکی شده، بعدش دیگه باز بازار شروع میکنه بالا رفتن. ولی قبل از اون سناریو قسم است که اینا آمدن اول خب باید بشنوین که اوضاع چی قرار است، بعدش بروی دلیل باید بریم. همیشه وقت اقتصاد اول بفهمیم بعدش داخل دلیل باید بریم. این که گیمی که فعلا آمریکا بازی کرده است، به خاطر که همه میفهمن وقتی نرخ بهره پایین بیایه به معنای از این است که بازار بالا میره. وقتی بازار بالا بره همه فایده میکنه. خب این طفل هم میفهمه، بزرگ هم همگی میفهمه. پس بیایم کار باید انجام بدیم که نرخ بهره ارزشش پیش مردم پایین بیایه و مردم نخرند او زمان، به خاطر که مردم ترسیده باشن. و فرض بکن داخل بایننس تقریبا 300 میلیون نفر ایرازویت کردن و ترید میکنن. 300 میلیون نفر که $1 خرید بزنن 300 میلیون میشه. $100 بخرن به چند میلیارد میشه. اگر $1000 بخرن 300 میلیارد میشه. مثلا متوجه هستین یک حجم بسیار بزرگ از پول وارد میشه. تنها بایننس صحبت میکنم. پس فرض کنیم بر کل دنیا چند صد میلیون نفر ترید میکنه. 500 میلیون نفر بگیرین که ترید میکنه. 500 میلیون نفر کلش میفهمه که نرخ بهره اگه پایین اومد قیمت ها بالا میره. پس اونا وقت نرخ بهره پایین دیدن میخرن. پس بیاین پیش از او کلگی لیکوید بکنیم، پولا رو از داخل مارکت بکشیم. بعد تا اگه نرخ بهره هم داخل مارکت بیایه و همگی خیلی من فهم اشتیاق داشته باشن به خاطر بالا رفتن مارکت که بالا نره و ما قیمت پیش از پیش دستکاری میکنیم با یک خبر و دو خبری که جور میکنیم، بعدش نرخ بهره میاد با او ارزشی که قبلا داشت نداره، بازار دفعتاً بالا نمیره و اساسا میاد بازار دوباره رنج یا حتی میتونه که نزولی شوه. بعدش بعد از یک ماه دو ماه یک خبرای خوب کم کم بیت کوین 4%، 5%، 10% روزانه اساسا رشد میکنه و اصلا خبرم نمیشه که بیت کوین پس دوباره ایتیج میزنه. حتی موقعی هم برات نمیته، چون اصلا قسم بازی میکنن که تو نتونی که کارا انجام میدن، نتونی که بری بیت کوین در وقت خوبش بخری. پس یک چیز به یاد داشته باشه، نمیشه وقت بازار زمانی که نزولی میشه خرید است، وقت بازار صعودی میشه فروش است. فرض نمیکنه که هر قدر پول داری، $100 داری، 100 میلیون داری، فرق نمیکنه. فقط کار بکن که دیگه رو انجامش نمیده. اگه ما بریم ببینیم اینجا سعی کنین، مردم هنوز از ترس از 37 فیر است، ترس است. اینجا یک بار ترس آمد 37 در مناطق بدیم قیمت رفت بالا، مناطق بدیم قیمت رفت بالا. دابل دو بار است که تاچ کرده بازار. 30 روز گذشته ببینم اینجا بازار فعلا اینجاست. بار دوم است که تاچ داره. اینجا بود قیمت بیت کوین 1,9000 بود، پس دوباره بالا رفت و چند و 1,24000 رفت. و فعلا اگر یک سالش ببینیم یک بار که در سرخ بود، من قبلا برای شما ویدیو ساخته بودم و وقت قیمت بیت کوین خیلی پایین‌تر بود، 80000 82000 بود و فعلا هم مثلا در منطقه نارنجیش نیده، منطقه سرخش ویدیو گرفته بودیم. اینجا هم فعلا نارنجی است، امکان داره که در سرخ بریم. بله یک خبر بعد دیگه یک تکان دهنده میتونه که ما رو طرف سرخ ببره و سرخ برسه برای ما موقع خوب خرید است، یعنی به شخص خودم موقع خوب خرید است. من نمیخوام که دستش بدم. دیروز 42 بود، نیچرال بود و فعلا 37 شده. ایندکس چه نشان میده؟ این نشان میده که افرادی که با سود و زیان عجله میخواین بفروشن از API صرافی‌ها اینا میرن داده ها رو میگیرن و بعدش یک نمبر اینجا
نشون میکنه مثلا 37. یعنی که مردم زیاد ترسیده، بعضیا بسیاری از مردم اکثریت با نقص سودا کرده بیت کوین های خود، اسطای خود، هر چیزی که بوده و از خاطر 37 درجه داده. یعنی که مردم از حد نرمال به طرف منفی رفتن به ضرر یا به سود بسیار کم یا سر به سر ارزهای خود سودا کردن به خاطر ترس مارکت. به این معنی است که 95% از تریدرها همیشه وقت نقص میکنن. اینجا کس اکستریم گرید 88 به بالا اکستریم گرید میشه و اکستریم فیر 15 میشه که اینجا مثلا میبینین اکستریم فیر 15 بوده 27 15 که اکستریم دیگه از که زیاد خطرناک نمیشه. 15% هم کسایی هستن که تریدرها یا هستن میفهمن بازار میرن خرید میزنن و هر وقت که از این نارنجی به طرف دست چپ روان میشه اساسا خریده بزنین حتی تا سرخ و هر زمانی که سبز و سبز تیره تر میشه شروع بکنید به فروختن که همیشه وقت بازار جواب داره. مثلا اینجا سبز دوباره بازار پایین به سرخ میرسونه، سرخ وقتی رسید اساسا پس دوباره بالا میره و هر سرکل 2 3 ماه 4 ماه تال میخوره. یعنی هر بار ترید بکنین 3 4 ماه بعد میتونین که از بازار خوب فایده بگیرین. بیت کوین فعلا الک 12000 قیمتش است، اتریوم 4110 دلار که مارکت کپش فعلا 496 میلیارد است که بالاتر از 500 میلیارد بود و بیم که 165 میلیارد است. فعلا همه ارزا اوکی است، مارکت کپ هنوزم بلند است، بد نیست. سولونا که 111 میلیارد است و هم از اینا اوکی است. مارکت کپ اگر ببینیم در 30 روز گذشته در سالانه اگر در آل ببینیم روند سعودی است. هم ما داشتیم مثلا پول بک داشتیم با سعودی، پول بک با سعودی داشتیم، یعنی یک روند زنده را برامون نشان میده و هر قدر که مارکت کپ بلند بره و ما اندازه بلند میره پولای ما و ارزش سرمایه گذاری ما بلند میره. حالا اتریوم در چند روز پیشی بهتون گفتم که این منطقه 3900 3800 مناطق خرید دوباره برای اتریوم میباشه که از اینجا تا به اینجا مثلا شده 5% بالا رفته. حالا اتریوم چرا رنج داره؟ به خاطر تحلیل تکنیکالش است. اول اینجا منطقه تقاضایش بوده، بازار دقیقاً به اون منطقه رسانده خود، پس از اینجا شروع کرد بالا رفتن که اگر اینجا شما آردر لیمیت میگذاشتین تا بالا مثلا 20% تقریبا در فایده بودین و اینجا مناطق شورت برای اتریوم است و اینجا مناطق لانگ برای اتریوم است. یگانه خوبی که ما در اتریوم دیدم اینجاست که این منطقه های لو است یا منطقه پایین ترین منطقه که در سایکل قبلیش اتریوم داشته و اینجا شادو نتونسته که منطقه را رو به پایین مثلا اینجا بسته بکنه. اگه اینجا بسته میکرد روان خیلی بدتر از چیزی بود که شما فکر میکنید، بالاتر بسته کرده. به این مناسبه که روان ببین اگه ما بخوایم مثل یک خط برای شما بکشم ترند، شما متوجه میشین که روندش اینی خط مستقیم است و اینی خط مستقیم نیست و خط نشیبدار رو بالاست. به این مناسبه که نتونستن فروشنده یا یکی لیکوید بکنن قیمت پایینتر از این لو بیا اینجا بسته بکنن. چرا؟ به خاطر ازی بسته نمیتونن، به خاطر که قدر آردر خرید اینجا بوده که قیمت پایین آمده پس دوباره بالا رفته، یعنی قدر خریدار اینجا وجود داشته حتی اینکه بازار همه لیکوید کرد. پس به این مناسبه قیمت پس دوباره میایه به این سطح، مثلا فرض بکنیم میایه به این سطح، این بار مثلا باید اینجا 3400 3480 یا 3500 از اینجا شروع بکنن به بالا رفتن. اگر این بار بازار بیایه و این منطقه را فرض بکنه و پایین بشکنه اینجا مثلا پس دوباره پول بک بزنه، ما فکر میکنم از این مناطق پس میتونه که بازار دوباره پول بک و روند نزولی خود اجرا بکنه، زیادتر نزولی تر شود. چون اگر کف پایین تر بزنه به این مناسبه که بازار جان نداره رو بالا بره و در یک جای بازار پای بازار میلنگه، یک جای بازار باید واکنش منفی بیشتر نشون بده. تا این فریم روزانه بکنم روند بازم به نظر من سودی تر است، میتونه که قیمت‌های بلندتر رو ببینه. قیمت‌های بلندتر حالا میتونن تا قیمت‌های 4680 4700 باره ببینه و بعدش اینجا ما ببینیم که برای ما تثبیت میده که رو بالا بره یا این که رو پایین میه، به خاطر که اینجا قیمت سقف‌های پایین‌تر داره است و اینجا هم کف‌های بالاتر است. یعنی به این مناسبه که اینجا هر دو از به یک تقاطع خود رسیده که اینجا فرض بکنین و بازار به این شکل روان شوه. میای مثلا اتریوم به این شکل یک بازی شاید انجام بده، مثلا بیا اینجا پس دوباره بیا پایین، دوباره اینجا مثلا فرض بکنین مثل یک فلگ انجام بده و اگه این فلگ رو با پایین شکستانده شوه میتونه که خیلی پایینتر قیمت بسته کنه 2400 یا بسته بکنه. اگر این فلگ مثلا فرض بکنین فلگ که اتریوم جور میکنه رو بالا شکستانده شوه میتونه که ایتیچ جدید برای خود اتریوم بزنه. همین تکنیکال است که فعلا اتریوم میتونه داشته. و بریم بیت کوین ببینیم. بیت کوین USDT داخل بازار آمریکا روندش هنوزم سعودی است، سقف قبلی خود نشکستانده و یک سیگنال خوب بیت کوین است که میتونه قیمتش پس دوباره سعودی شود. از ایتیچ قبلی خود چقدر فاصله داره؟ تقریبا 12 در 13% بگین 12.5% یا 13% تفاوت داره. اگری که پس بازار همه چیز اوکی شود فرض بکنید مثلا اینجا در ظرف 11 روز 15% زد، یعنی 11 روز دیگه هم 15% دیگه بزنه میتونه که اگه ایتیچ دیگه هم به خود بسر بره قیمت‌های 1,29200 1,30000 برای بیت کوین ببینن در
روزای پیش روی. البته اگر که همه چیز برش خوب باشه خبرها اوکی باشن، نه که خبرها خیلی بد برش بیاد. و اینم روند سولونا است که روند سولونا سعودی است. ببینین داخل بازار سیمی است. بازارش فعلا اگر ببینیم دمو کانال سعودی که برای خود جور کرده هی سقف کف بلندتر زده است و بلندتر نفتریسته. حالا اگر بازار خوب شود سولونا برای خوب برای خرید است. جواب کوتاه است بله، به خاطر که سولونا فعلا در روند سعودیش است و امکان زیاد میره که میم کوین سیزن باز دوباره آغاز شود و بتونه قیمت‌های بلندتر ببینه. مثلا $280 در بازار CME بتونه ببینه و ایتر در بازار CME بزنه. بسیار هم از من پرسان کردن که اون کوین‌ها برای اینا بگم که ریسکی باشه و حتی بتونه که رشد هم بکنه. ما اگر زره به نام HEMI از داخل صرافی بایننس یا هر صرافی دیگه میتونین برین بخرین. اگر صرافی بایننس ندارین میتونین که لینکش در پایین است برین ثبت نام بکنین و یه ارز بتونین بخرین. 7000 نفر تا حال هولدر داره، یعنی زیاد نداره، کم است و مارکت کپ $66 میلیون است که 4% رشد کرده. توتال سپلایش 10 میلیارد دانه است و فعلا نزدیک به 1 میلیارد دانش 907 میلیون دانش داخل مارکت هستن. حالا فرض بکنید شما مثلا $100 بخرین که من نمیگم که شما $100 بخرین، اول برین در موردش بخواین 1470 دانه میشه که 1470 دانه از ایره بخواین که بفروشین زمان قیمت پس در 1 سنت برسانه خود. مثلا اینجا که قیمت 1.76 بوده، اگر 1.76 شوه شما میتونین که به قیمت 1470 مثلا 147 رو مثلا سودا بکنین که تقریبا کم نشان میده. حالا اگر مثلا تکنیکالش رو ببینیم اینجا هست و روندش هم بعد رقم داخل بایننس آمده سقوط کرده با 4 ساعته زمانی که داخل بایننس آمده بعد رقم یک رنگ سقوط کرده و سقوط قبلیم که دیگه بیخی وضعیتش خراب کرده. زمانی که بعض دکانا عادت داره این قسم پایین میه و 84% منفی شده. ارز اکستریم ریسکی است اگر شما بخواید به ورزی ترید بکنید، ولی یگانه خوبیش است که داخل بایننس است و ای که مارکت کپش بایننس 66 میلیون 60 میلیون است که 120 میلیون شود دو برابر میشه. پس $100 میتونه که شود. و از اینجا اگر بخری مثلا فرض که تا اینجا 70% تا اینجا مثلا 0.2% اگر برسانه خدا میتونه 193 یا 200% بر تو فایده بده و حتما از این اوردر استفاده بکنه. قیمتش بالا رفت که عاجل کده برای شما یه ارز بفروشه. و این ارز بود که شما گفتین که اون ارز خیلی ریسکی برای معرفی بکنه که این خیلی ریسکی است و هیچ گارانتی وجود نداره که بتونه قیمتش بالا بره و بتونه که مثلا تو را پولدار بسازه، ولی ریسکش بالاست. 66 میلیون مارکت کپش از فرض کنین 100 میلیون شود 40% بالا میره و هر قدر بالاتر بره به من اندازه به فایده شما هست. و همچنان درباره بایننس براتون بگم که بایننس $283 میلیون تا حال داده و تقریبا خبر جدیدش هم بود که $400 میلیون برای همگی داده. من خبرش اینجا براتون باز بکنم. اینجا خبرش هست که تا $400 میلیون پیسه را برای مردمی که پول باختن، برای اینستیتوشن ها، برای کسایی که بزنس میکردن، با کسایی که تریدایشون لاست شده بود، مثلا رفته بود پولاشون صفر شده بود به خاطر مشکل بایننس یا مشکل دیپگ USDE مثلا یا WEBTC یا WETH مثلا و SOL مثلا اینا. بایننس تقریبا $400 میلیون برای اینا پس دوباره داده باعث از اینکه کمک بکنن چون پولای خود از دست دادن. و بایننس $300 میلیون به کسایی که ضرر کردن، به کسایی که لیکوید شدن به خاطر مشکل صرافی و مشکل دیپک شدن استیبل کوین ها کمک میکنه. و اگر شما در تاریخ 10 و 11 پولای خود از دست دادین، فقط یگانه کاری که اسکرین شات از لیکویدیشن شما اگر داشته دارین اون را میتونین که بر صرافی روان بکنین و اگر در پیرارزهای یا جفت ارزهای USDE یا مثلا بچه اینجا قسمی یا ارزایی که شما مطمئن بودین فقط به خاطر از اینکه بازارش او را لیکوید کرد و مشکل از صرافی بود، صرافی دیپک کرده بود یا استیبل کوین دیپک کرد یا صرافی هنگ کرده بود، میتونین که به صرافی داخل بایننس در بخش کاستومرش برین. اینجا مثلا در پایین است بخش کاستومرش سپورتش مسیج بکنین و وقتی که اینجا رفتین شما عکس‌ها و یارو روان میکنین و براتون میگه که برای شما پول میرسه یا نمیرسه. اگر نمیرسید برای شما میگه که نمیرسه و اگر پولم میرسید که برای شما پول میرسه و بخش از نقصایتون به خاطر صرافی یا به خاطر استیبل کوین دوباره برای شما پس میگردانه. و بازم براتون بگم فعلا همه چیزا بستگی به این داره که آقای ترامپ چی خواد بگه. و حتی مثلا فرض بکنین اینجا آقای ترامپ که نامده بود مثلا که اینجا خطا را کشیده باشه که منطقه عرضه است، دقیقاً اینجا خبرهای بعد اساسا شروع شد که یک دفعه‌ای به پایین آمد. تا این فریم 4 ساعته اگه ما ببینم قشنگ درک میکنم که منطقه عرضه است و روندش مثل روند بیت کوین نزولی شده رایسته. 4800 استاپ لاس است، بازار میه پایین. اولین جایی که شما سیو سود میکنین اینجا است. قیمت 3932 از این منطقه تا قیمت 9032 تقریبا چقدر جای است؟ تقریبا
15% حالا 10% شما بگیرین 4000. و در ویدیوی قبلی بر شما تذکر داده بودم که خبرهای بد میایه و هر چیزی باشه میتونه قیمت رو به پایین بیاره و دیدین که بازار به اون شکل روان شد و اینجا منطقه تقاضا بود و بازار دقیقاً در منطقه تقاضا آمد و از اینجا دوباره شروع کرد رو بالا رفتن. به این معناست که بازار به خطوطی که ما میکشیم تاثیر خود داره و میتونه که بازار در اونجا برای خود یک ریاکشن یا یک منطقه‌ای که مثلا ما خط کشیدیم بازار بیا و واکنش خود نشان بده. یک قسم هم نیست که تحلیل تکنیکال اصلا هیچ کار نمیده، ولی بازم سر از اون ما نمیتونیم که به اتکا بکنیم به خاطر که سیاست‌های ترامپ هر دقیقه میتونه تغییر بخوره و هر دقیقه میتونه که یک مشکل دیگه بیا رونمایی بکنه و با اون مشکل بتونه کلاگیر پس دوباره لیکوید بکنه یا اینکه کلاگیر پس دوباره پولدار بکنه. ولی به نظر شخصی من که طرف‌ها بین چین و امریکا حل میشه و مشکل پیش نخواهد آمد. این یک سیاست ترامپ بود که به خاطر اینکه بازار را یک فشار بده و نرخ بهره از ارزشش پایین بیاد. از این خاطر من براتون پیشنهاد میکنم اگر پولایتون دارین از استراتژی DCA استفاده کنین. اساسا میتونین که داخل بیت کوین یا داخل ایتریوم یا داخل هر ارزی که شما خودتون دوست دارین میتونین که وارد شوین و یک کمر هم صبر داشته باشین تا اینکه پس دوباره بازار جهت خود بگیره و قیمت‌های بلندتر رو ببینه. به خاطر نرخ بهره پایین میاد و نرخ بهره پایین به بازار خیلی خوب است، میتونه قیمت‌های بازار را خیلی زیاد بلندتر ببره. از جمله استاک، کریپتو، طلا، همه دیگه میتونه که بلند بره. شب و روز خوب و خوش داشته باشین. الله نگهدار همه شما. خدا کنه که همیشه وقت صحت کامل داشته باشین، خوشحال در پیش فامیل و جیبتون پر از پول باشه. اگر خوشتون اومد ویدیو رو حتما لایک بکنین، با دوستاتون شریک بسازین.